سلام به همگی، خوش اومدین به چنل من. اسم من بلورخ هست و من اومدم توی یک کافی شاپ محلی. داشتم یه سری فکر میکردم، بعد یه لحظه به ذهنم رو زد که راجع به این موضوع باهاتون حرف بزنم، به خصوص برای اونایی که جوانترن، جزو قشر دانش آموز جامعه هستن و به نظر من این حرفی که میخوام بزنم ممکنه کمک کنه به یه سری اونایی که توی فکر هستن، توی یه سری برنامه‌ای هستن که این حرفا ممکنه بهتون در آینده در برنامه‌هایی که میریزید، فکرایی که میکنید، نظراتون اثر بذاره. به عنوان یه خواهر بزرگتر شاید کمکی بکنه. میخواستم راجع به این موضوع حرف بزنم که تحصیل، درس خوندن، پیشرفت درسی خیلی مهمه. چرا؟ من توی جامعه خیلی دیدم که توی مثلا برنامه‌های یوتیوبی خیلی مد شده و توی بچه‌های کوچیک‌تر، مثلا دبیرستانی‌ها که تا دیپلمشون رو میگیرن دیگه اینقدر بحثه، میگن کنکور به چه دردی میخوره، مدرسه دانشگاه به چه دردمون میخوره، میریم مدرکای بالا بگیریم، آخرش مثلا شغلای پایین تاکسی رونی اینا میگیریم، دکتراش بیکارن، اینن اونن. و این حرف توی جامعه خیلی ایجاد شده که در حال یه منفی گرایی ایجاد شده که باعث میشه مردم خیلی نظراتشون خلاصه عوض بشه روی این موضوع و بچه ها تصمیم گیری هاشون اشتباه بشه بر حسب چیزایی که میشنون. میگن خب این که آیندهش اینه، یه چند تا مثال آشنا هم ببینن بگن که خب اینم که اینجوری شد و چه فایده، و ول کنیم بریم دنبال کار و دنبال شبکه‌های مجازی و کارهای توی اینستا، مثلا بیزنس را بندازیم و کارهای خودمون را بندازیم و نمیدونم یوتیوب را بندازیم و کارهایی که مثلا دلار فروشی باشه، توش دلار درآمد باشه ایجاد کنیم و اینها باعث میشه که خب همه اینا جلوگیری کنن از پیشرفت اون بچه و اون درس خوندن. بعد چیزی میخواستم بگم اینه که ما از وقتی بچه بودیم، پدرم به خصوص آمریکا درس خونده بودن، همیشه به ما میگفتن که مهمترین 2 تا چیز خیلی مهمه که شما توش پیشرفت بکنید، یکی زبان انگلیسی خوب کردنه و دیگری مدرک تحصیلی بالا از دانشگاه خوب گرفتنه. سومیش همون موقع کامپیوتر اینا هنوز رایج نشده بود، ولی میگفتن کامپیوتر یاد گرفتن و کارهای دیجیتالی و کلا تکنولوژی رو یاد گرفتن هم خیلی مهمه. در واقع 3 تا چیزا میگفتن و من همیشه این حرفشون رو گوش دادم، خدا رو شکر، و میگفتن تنها راه پیشرفت و رسیدن به یک موفقیت همینه. حالا میرسیم به تعریف موفقیت. موفقیت خب در هر شخصی یک معنی داره، تو سنای مختلف معنی‌های مختلف داره و ما هرچی بزرگتر میشیم بیشتر به صورت فلسفی طور به زندگی و به حقایق نگاه میکنیم، سطحی نگاه نمی کنیم، دیپتر و عمیق‌تر نگاه و نظرهامون میشه و خب همه تعاریف های مختلف هم عوض میشن. برای من موفقیت، نظر شخصی من اینه که حالم خوب باشه از اون کسی که شدم، افتخار بکنم. وقتی بهم میپرسن چی کار میکنی، وقتی توضیحش رو میدم با خودم درون خودم حال بیاد، منقلب بشه که وای عجب کار باحالی میکنی، خودم از خودم خلاصه راضی باشم و اون کاری که میکنم خدمت باشه به دیگران و حال دیگران خوب بکنه. و این تعریف موفقیت الان منه، حالم خوب باشه. وقتی کاری که میکنم حالم خوب میکنه من موفقم. حالا چه درآمدش بالا باشه پایین باشه، پول اصلا این وسط در حدی که من بتونم روی پای خودم باشم، مستقل باشم و اون پیشرفتایی که همیشه دنبالش بودم و داشته باشم، پولش هم خوبه. یعنی واقعا هم همین هست که وقتی به مدارج بالای تحصیلی میرسی پول با خودش میاد، به خصوص به خارج از کشور. حالا داخل از کشور میدونم موضوع مختلف مالی اینا هست که به هر حال پارتی بازی اینا، ولی خب حالا اینو دارم میگم، وقتی هم میگن پارتی بازی هست، مثلا کنکور بری که چه کلی درس بخونی، اونایی که سهمیه دارن و نمیدونم
سهمیه باز جانبازی دارن و اینا میرن دانشگاه عالی و شما قبول نمیشین و خلاصه این موجه منفی هست. شما برین از همه اونایی که نفرات خوب کنکور شدن، اونایی که دانشگاه شریف، دانشگاه تهران، دانشگاه خوب دولتی رفتن بپرسین. خودشون با تلاش خودشون رفتن، خودشون نشستن 4 سال کنکور رو به این حرفا گوش ندادن، از روز اول برنامه ریزی کردن، حتی کلاسه کنکور خیلی هاشون نرفتن، خودشون با خودشون میدونستن یواش یواش دوره کنن، تست بزنن، کتابای کمکی داشته باشن، حتی از اینا اون ممکنه قرض کرده باشن کتابای کمکی سال قبل خودشون، مثلا پول نداشته باشن برای خودشون بخرن این چیزا رو. و خیلی ها در سطح معمولی در سطح قشر پایین دانشگاه خوب قبول شدن. و چرا؟ به خاطر اینکه به این حرفا گوش ندادن، به اینکه تو هرچی هم تلاش کنی آخر به حقت نمیرسی، اینی اونی. این نکات منفی رو میخواستم کلا بگم لطفاً گوش نکنید. واقعاً با تلاش خودتون میتونید به جاهایی برسید که خودتون از خودتون راضی باشین، به مراحلی برسین. ممکنه به یه سری چیزهای خاص که برای افراد خاص فقط میتونه انجام بشه نرسین، ولی در کل به نظر من تو خود ایران هم باشین میتونید برسید اگه بخواین و اگه راهش رو پیدا کنید، اگه آدمش رو پیدا کنید. از اونایی که انجام دادن اون مسیر رو رفتن بپرسین اونا چی کار کردن. حتی اگه پارتی بازیه برین پارتی بازی کنین، چه کار بدی نیست دیگه. اگه آدمشو دارین، توی آمریکا هم همه پارتی بازی میکنن، آشنا پیدا میکنن، بهش میگن نتورکینگ و کانکشن و از اینا اون میپرسن. البته بعد اکسپریانس و ارزه اون کارم داشته باشی، نه که الکی بدون هیچ دلیلی با پارتی واردت کنن. ولی اگه نشون بدی بلدی، اکسپریانس داشتی، رفرنست یکی بشه، توضیح بده بله این میتونه، چرا که نه، قبولت میکنه. حالا من به این موضوع بپردازم که زبان انگلیسی اگه بخواین به هر جایی برسین، چه برین خارج ایران چه نرین داخل ایران، زبان انگلیسی خیلی مهمه. و من واقعا متاسفم که توی کشور هم میگن فارسی پاس بداریم، نمیدونم کلمات انگلیسی استفاده نکنیم، فارسیشو بکنین، که چه ما اون وقت این کارا رو بکنیم پیشرفت جهانی ازش عقب میافتیم. یک سری چیزایی که باید بدونیم، کتابا رو نمیتونیم بخونیم، پادکست های انگلیسی، حرفایی که مثلا مهمه توی رشته خودمون، کتابای منبع انگلیسی ها نمیتونیم درست بخونیم و یاد بگیریم. چرا نباید انگلیسیمون رو قوی کنیم که هی توی ایران منفی گرایش میکنن وقتی زبانت خوب باشه؟ و خدا رو شکر که این مؤسسه ها هست و مردم هم دنبال ایجاد اون جنبش یاد گرفتن زبان انگلیسی هست. زبان انگلیسی خیلی مهمه، خیلی هرچی پیشرفتش بدین بازم تمامی نداره. من توی خود رشته خودم فقط واقعا چسبیدم به انگلیسی یا قوی کردن. خیلی ایرانیا هستن اینجا بعد از چندین سال هنوز درست گرامر رو نوشتن و بلد نیستن، ولی خب زندگیشون رو میچرخونن، ولی چون انگلیسیشون خوب نیست به هر حال کارهای خیلی خوبم نمیتونن بگیرن، کارهای سطح بالا، رئیس بودن، این چیزها رو نمیتونن بگیرن، در سطح پایین میمونن. و یا اینکه توی رشته‌های میرن که انگلیسیش کمه، مثل رشته‌های مهندسی و اینا که اونجوری دیگه لیزی باشن و انگلیسیشون رو خوب نکنن و از اون طریق ریاضی و مهندسی اینا با کارشون، کدنویسی و کامپیوتر اینا بتونن پیشرفت شغلی داشته باشن. ولی اگه مثلا توی رشته زیستی، بیولوژی، چیزهای غیر اونجوری باشید، حتما انگلیسی خیلی مهمه پیشرفت داده بشه و هی دایره لغاتیتون رو قوی کنین. حتی امتحان ورودی رشته فوق لیسانس کارشناسی ارشد و اینا و دکترا یه امتحانی داره به نام GRE Graduate Something Entrance Exam و این GRE انگلیسیش خیلی سخته، یعنی خود آمریکایی هم براشون سخته. مثلا یه جمله داره چند تا
جا خالی داره و شما باید بینش چند تا کلمه‌ای که مثلا 3 کلمه رو پشت سر هم، کلمه‌ای که خیلی هم سطحشون بالاست تو جمله بذارید. حتی مثلا 2 تاشو درست بگین از اون 3 جا خالی، یکیش اشتباه باشه درست حساب نیست و خیلی واقعا امتحان سختیه. یه امتحان املاییش داره، املاییشو خیلی گیر میدن و باید خیلی عالی بنویسی، خیلی مفهومی بنویسی، critical thinking باید توش به کار ببری. همجوری نمیتونی املا معمولی بنویسی، باید املای واقعا پیشرفته بنویسی. و این نمره توی جیاری این ریاضی داره و انگلیسی، جیاری بیسیک، ولی جیاری های خب تخصصی هم هست، ولی بیسیک رو بیشتر دانشگاه های قبول دارن و بهش نگاه میکنن با اون نمرت. و شما هرچند معدلت بالا باشه، جیاریت کم باشه، دانشگاه خوب قبولت نمیکنن، چون میگن که این انگلیسیش باید خیلی سطح بالا باشه. شما پس فردا باید تز بنویسید، تز دکترا، تز مستر، دفاعنامه، اینا رو بنویسید. کلی انگلیسی میخواد. حتی اونایی که رشته مهندسی و کامپیوتر اینا هستن هم باید اینا رو بنویسن، باید انگلیسیشون قوی باشه بنویسن. خب کمک هست میتونن بگیرن، ممکنه هایر بکنن براشون بنویسه، ولی در آخر وقتی دفاع میکنی، وقتی مینویسی، باید کار خودت باشه و اگه بفهمن کار یکی دیگه بوده یا کمک گرفتی قبول نیست و ممکنه اون مدرک رو بهت ندن. حتی یعنی میگم خود آمریکا، خود کشورهای انگلیسی زبان هم انگلیسیشون رو خیلی مهم میگیرن و میخوان تو پیشرفته انگلیسی حرف بزنی. و همین دیگه، منظورم همین 2 تعریف پدرم بود که تحصیل خیلی مهمه، درجات بالای دانشگاه خوب برسید و انگلیسی ها قوی کنید. و البته تکنولوژی و کامپیوتر اینام که همه جا هست و شما هی پیشرفته تر اونا رو باید یاد بگیرید و کد نویسی و حتی میگن برنامه نویسی برای دبیرستان ها اینا کلاس گذاشتن و میگن خیلی عقل باز میکنه و اون کانکشن های مغزی ایجاد میکنه مثل ریاضی. و خیلی میگن به کلاسای حتی مامان باباها کلاسای اضافه بچه‌هاشون رو میذارن برای یادگیری کدنویسی. و کدنویسی واقعا یک اسکیل و مهارتی شده که خیلی توی تد تاک ها حرف میزنن که برای بچه‌ها به نظرشون لازمه که کارهای درسیشون باشه و از بچگی به بچه‌ها کدنویسی یاد بدن. وقتی هم ربات میگیری، ربات ها اینا اصلا کدنویسی برنامه بیسیک دارن، ربات سر هم برای بچه‌ها میکنن، بعد تو نرم افزارش بهش کد میدی که چه کاره این ربات الان دوست داری بکنه و خب اینجوری تشویق میشه و یک اینتروداکشن میشه برای بچه‌ها که بیافتن تو کار برنامه نویسی و کدنویسی از هم بچگی. بعد دیگه خلاصه من تحصیل رو میخواستم بگم. خیلی از بچه‌هایی که اینجا هستن دانشگاه پی اچ دی هستن، ایرانی ها، بچه‌هایی که از دانشگاه شریف و تهران و اینجور جاهای خوب سراسری دولتی های خوب مدرک لیسانسشون رو گرفتن. چجوری اینا تونستن بیان؟ اونا هم به این قبول کردن که من شخصی، من با پیشرفت، با تلاش، با گوش نکردن به حرفای اینا اون این میتونم بیام. و یه چیزی از به نام پیر پرشر، یعنی اینکه هم سطحیات باعث ایجاد تغییر کار روش و تغییر فکرت میشن که شبیه اونا بشی و بخوای مثلا اونا رو بگی که آره منم مثل شما، ما مثل شما فکر میکنم و این باعث خیلی از مشکلات که دیگه میشه. مثلا یه بچه بیاد پوز بیاد که آره من شب امتحان نخوندم مثل شما، هیچ عالیم نیست، همه مثل همیم، کی درس میخونه، به چه دردی درس میخوره. و واقعا هم خیلی ها درس نمیخونن به این خاطر که یه موقع بچه ها دیگه مسخرهشون نکنن بگن خرخون. خرخونم متاسفانه یک معضل شده. چرا باید این کلمه بدی باشه؟ توی آمریکا بهش میگن بوک ورم، یعنی کرم کتاب و همون معنی خرخونه داره و خیلی هم با چیزیه که مثلا طرف بوک ورمه، بی ادبی نیست، یک مثلا خب این شخصیت اینه، یک آدم بوک ورمه، یکی که هی دوست داره بخونه و علم یاد بگیره و خیلی
سطح علمیشو بالا ببره و این یه نوع خصوصیت حساب میشه، یه نوع بی‌ادبی یا یک نوع بولی کردن، اذیت کردن نیست. توی ایران من واقعا تو دبیرستان که بودم بچه‌ها بهم میگفتن خرخون، من واقعا بدم میومد و واقعا ناراحت میشدم. یه صفت بد بود. چرا باید یکی که درس خون باشه و تو کار درس باشه رو مسخره کنن؟ چون خداشون نمیتونن درس بخونن و خداشون مشکل تحصیلی و یادگیری و اون پرسیویرنس و اون پشتکار رو ندارن که اینجوری تو ذهن خودشون بقیه که میتونن و مسخره میکنن، چون خودشون ناراحتن از خودشون که نمیتونن اون پیشرفت درسی مثل اون یکی بکنن و اینقدر نمرای خوب بیارن. پس میان مسخره میکنن و اونو دیسکاریج و اذیت میکنن و پیر پرشر میارن روش که پس اونی که بچه درس نخونه بچه باحال است و تشویق میشه. همه چی برعکسه، نمیدونم چرا. و خلاصه میگم که وقتی جوان هستید این چیزا خیلی روتون هست، این اثرات همشاگردی ها، اثرات خانواده که هی حرفای منفی بزنن در آینده شما. یه سری بگن برو این رشته برای پولش، یه سری بگن برو اون رشته برای پولش. انواع اقسام فکرها، نظرها، هی فشار کنکور هست، این کارو بکن، اون کارو نکن، اون کلاس برو، این معلمو بگیر. همه اینا به نظر من نویز و بک‌گراند اضافه است که هیچ دردتون نمیخوره. باید خودتون با خودتون بشینید، تصمیم گیری زندگیتون رو بکنید. مثلا میگن که 1 ساعت فکر کردن بهتر از 60 سال نماز خوندن و دعا کردن. فکر کنم امام علی گفته. واقعا این مهمه. شما 1 ساعت میشینید فکر درست میکنید، مینویسید اصلا چی میخواین از خودتون، چی هستید، موفقیت چی براتون خودتون شخصی تعریف میکنید و همه اینا رو بنویسید و یک دفعه یک درهایی تو ذهنتون براتون باز میشه. یه سری چیزایی که قبلا اذیتتون میکرده، کامنت ها و نظرات دیگران دیگه براتون غیر مهم میشه، براتون از آسیب روحی نمیذاره. و بنویسید، فکر کنید، با خودتون خلوت کنید. هر کسی برای خودش یه حالیه، یه چیزی میخواد، یه علایقی داره، یه چیزی حالشو خوب میکنه. ممکنه نقاشی کردن حالتو خوب کنه، مثلا دور و بریا بگن خوب پول تو این کار، ولی اگه واقعا دنبالش بری و بدونی و راه حلشو پیدا کنی، یهو میتونی یک از آدمای مهم بشی. حتی مهمم نشی، همین کاری که میکنی حالتو خوب میکنه، خیلی به نظر من مهمه. هر کاری میکنی باید حال روحیت، افتخارت به خودت بالا باشه و خوب باشه و نظر دیگران اصلا برات مهم نباشه. حتی اگه هم نظر دیگران مهم باشه، یواش یواش تو مغزت حلش کنی و کمش کنی تا اون اثره رو کمتر نظرات بذارن روت. واقعا سخته هیچ نظر هیچ اثری روت نذاره. در حال یه چیز طبیعی انسانیه که به نظرات و فیدبک ها و فکرهای دیگران اهمیت میده. حالا به موضوع این رسیدم که من تحصیل خودم به شخص انگلیسی، تحصیل و تکنولوژی، همین ستایی که پدرم گفتن از بچگی فالو کردم و بهم کمک کرد. الان یکی از بهترین دانشگاه‌های کالیفرنیا تونستم مدرکمو بگیرم توی رشته بای تکنولوژی که واقعا یه رشته دریمی و رویایی بود برای من توی ایران. به هر حال به اون رویاهام رسیدم با تلاش و تمرکز خودم، هدف گذاری خودم و خواسته ها و پیشرفت خودم، همش خودم بود. و الان که میپرسه کسی شغلی که دارم خیلی خدمتگذاریه. و اینو بگم که ما درسایی که میخونیم مثلا شیمی، فیزیک، ریاضی، میگن که اینا به چه دردمون پس فردا خورد، ما تو چه چیزی استفاده کردیم. اولندش که مغز باز میشه. شما تعریفای ریاضی رو حل بکنید، این مثل یه ژیمناستیک برای مغز که باز بشه و یه سری کانکشن هایی که مخصوصا بچه‌ای که جوان‌ترن توی ذهنشون ایجاد شه و اون ژیمناستیک و چی میگن، مثلا اون جیم برای مغز میشه. مغزم به هر حال به ورزش نیاز داره و همین حل کردن ریاضیات، حل کردن فیزیک ها مسائل شما را پیشرفت
ورزشی مغزی بهتون میده. مغزتون باز میشه، یه سری سلولهای جدید درست میشن، ایجاد میشن، اصلا طرز فکراتون رو کمک میکنه. میفهمین که برای حل کردن یه مسئله ممکنه چند راه باشه، چند تا فرمول باشه تا به اون عدد برسی، همش یه راه نیست. این همه ریاضیدان و فیزیکدان از ایران به وجود اومدن. ابوعلی سینا مثلا یکی از منجمان و آدمای مهم فیزیکی بوده، متافیزیک، و خیلی آدمای مهمی داریم که از ایران اصلا به وجود آوردن. چرا اینا این کارو کردن؟ چون همیشه دنبال معنا بودن، همیشه دنبال راه حل بودن، همیشه دنبال کشف کردن بودن، دنبال یافتن قانونهای دنیا بودن و ما باید از اینا یاد بگیریم. چرا حرف ازشون کمه؟ خیلی دوست دارم بیشتر راجع به یه سری آدمایی که میخونم، مثلا هم ابوعلی سینا حرف بزنم توی ویدیوهای دیگم که چه کشفایی کردن، چه کارهای مهمی کردن. ما فقط مدیسین و پزشکیشو بیشتر میدونیم. خیلی هر کدوم اینا کمکی کردن به جامعه های اعلانی که داریم، به علم اعلان کنونیمون، و هیچ حرفشو درست نمیزنه و نمیدونه، چون نخونده، چون نمیدونن، کارشون رو نخوندن، کارشون نیست، از بین رفته یه سری. خلاصه یکی از چیزهای مهمی که گفتم، حالا نمیخوام سرتونم درد بیارم دیگه، همینه دیگه، ژیمناستیک مغزه. چیز دومی که این درس ها به دردمون میخوره، واقعا تو هر لولی که انتخاب کنید، مثلا من با تکنولوژی انتخاب کردم، توش ژنتیک خیلی داره و من باید زیستا میخوندم، باید شیمیا میخوندم، همه اینا به هم ربط داره و همه این پایه هامو قوی میکردم تا بتونم سطحهای بالای ژنتیک و خصوصی تخصصی اون رشته رو بگیرم. و مثلا ژنتیک هم یه عالمه شاخه داره، جانوری، نمیدونم گیاهی، بایوانفورماتیکس و دیگه تو این زیر شاخه برم و چیزهای مختلفش رو یاد بگیرم. خلاصه میگم اون پایه خیلی مهم بود. همه درسایی که میخونی همون موقع میگه چرا، ولی مثلا من رفتم توی لب کمک کردم، اینترن بودم، کارآموز بودم موقع همون دوره undergraduate یا لیسانس، و اون خیلی کمکم کرد که گفتم من این چیزی که الان دارم توی مثلا زیست جانوری یاد میگیرم، الان دارن توی این لب همینو عملی انجام میدن و مثلا بحثی که میکنن میگن که خب این سلول تو اون سلول میره، این میشه اون میشه، و الان ما با این پایپت کردن و این ماده رو تو ماده کردن علمی داریم این کارا میکنیم. و این خیلی عجیب بود برام که همین چیزی که الان دارم میخونم و دارم عملی یاد میگیرم و میفهمم، و خیلی کمک میکنه این لب‌ها و این کارهای اضافه کنار درس که اصلا درس رو درست‌تر بفهمی، چون عملی میفهمی که به چه دردی این کار، این علم میخوره. حالا موضوع دیگه اینه که این علم از کجا اومده؟ این علم از همه افرادی اومده که تحقیق کردن، یه چیزهایی فهمیدن، از خدا که نیومده بگه این کتاب من نوشتم، این علم منه. این علم ها را دونه دونه سالهای مختلف که آدمای مختلف از جاهای مختلف دنیا جمع کردن، به نتایج رسیدن. هر نقطه ایش نتیجه سالهای تلاش یک محقق هست. مثلا همین اکسری که میرین راحت میگیرین الان تو بدنتون رو میبینن، مادام کوری عمرشو گذاشته، بعدم سرطان اشعه گرفته و به خاطر این مرده و هیچ کی قدر اعلانشو نداره که خب این راحت میری عکس میگیری تموم میشه میره. ولی همون اولیش چجوری بوده؟ با علم بوده، با سوال کردن بوده، با تحقیق بوده، با فکر کردن بوده. و این کتابی که میخونید خیلی ارزش داره، خیلی احترام داره، چون کلی علم‌های سالهای مختلف، تلاش‌های سالیانه افراد مختلف، شکست‌هاشون، اشتباهاتشون تا بالاخره به نتیجه و به یک جواب جالب برسن توش هست. جمع آوری شده است از همه علم‌ها. و حتی من دانشگاهم که میرفتم مثلا میگفتن که مثلا یه کتاب بایوتکنولوژی دارم میخونم، مثلا سال دیگه میگفتن که اینی که سال قبل خوندیم دیگه فایده نداره، اینقدر علم
زیادتر شده و چیزای جدیدی فهمیدن. یه سری چیزایی که قبلا به شما درس دادیم مثلا بعداً فهمیدن درست نیست و اینه و اونه و اینا، که کتاب سال قبلیه رو کاملا حذف میکردن، یه ورژن جدید همون کتاب با تصحیحات میومد بیرون. حالا کی اینا رو نوشته؟ اینا رو همه یه سری استادایی که تخصص کامل تون رشته دارن و درسشو خوندن و سالها خوداشون مطالعه کردن جمع میکنن، دور و بر هم میشینن، گروه تشکیل میدن و کتابو میسازن. و این کتاب خلاصه میگم کلی برنامه و کلی کار روش شده، کلی احترام داره همین کتاب. حتی کتاب درسیتون که دارین میخونید همینه توی مدرسه و باید بهش احترام گذاشت. اینا رو که الکی از تو هوا نیامده که کلی روش کار شده، زندگی شده، زندگی ها سرش رفته تا به این کتاب تبدیل شده، به این علم تبدیل شده، به این فیزیک تبدیل شده، به این ریاضی تبدیل شده. هر فرمولی که میخونید نتیجه یا عالمه نشستن یک نفر توی اتاق زیر شیرمونی و هی نوشتن و هی حل کردن مسائل تا به اون فرمول جدید برسه. اون اینشتین همه عمرشو گذاشت تا به اون E equal MC squared رسید. و اینجوری دیگه، یعنی میگم به کتابم با احترام نگاه کنید. این کتاب خیلی ارزش داره. وقتی اینجوری بهش نگاه کنید احترام یادگیری هم براتون بالا میره. خب پس درس‌ها رو اینجوری که گفتم تا حالا سامرایز کنم. یکی این که خب خیلی ژیمناستیک مغزه، دوم باید احترام به این همه علم گذاشته بشه و سومی که واقعا این درسایی که میخونید بعداً به دردتون میخوره. خیلی هاش ممکنه به درد نخوره، خیلی هاش هم به درد میخوره. شما نمیدونید کدومش. چه هر رشته‌ای برید یه سریش به درد میخوره، یه سریش به درد نمیخوره. مثلا من الان اومدم رشته بایوتکنولوژی، مثلا فیزیک به دردم نمیخوره، ولی خب درسشو باید میخوندم چون معلوم نبود کدوم مسیر میرم. اگه میرفتم با اینفورماتیکس تو بایوتکنولوژی خب حتما اون فیزیک هم به دردم میخورد، ولی شاخه مثلا جانوری من رفتم. پس این همه پیش زمینه ها رو میذارم براتون که شما تو هر کدوم علاقتون ایجاد شد، هدفتون ایجاد شد، انتخاب کردین، حالا میتونید زیربناهای مختلف دارید، یکی از اون زیربنا رو ادامه بدید به پیشرفت و تخصصی کردنش. و من الان سر کارمم خب خیلی چیزای جدید یاد گرفتم تو کار. وقتی تو کار میرید یه سری رفتارهای انسانیتون رو چیزشو اسکیل و چی میگن اون اسکیل بیشتر میشه و روش کار میکنید، روی اخلاقتون کار میکنید، روی پروفشنال بودنتون کار میکنید. در کنارشون درسی هم که یاد گرفتید تو مدرسه، انضباط بهتون یاد داده شده، مدیریت بهتون یاد داده شده در سطح کم، سر موقع برین مدرسه، سر موقع زنگ تفریح، سر موقع برین ورزش کنید، به ورزشتون برسید، به درستون هم برسید. و همه این زنگا مدرسه ها واقعا بچه ها رو دیسیپلین میده و قوی میکنه، آماده میکنه برای دنیای کار. اگه من همیشه تو خونه میخوابیدم و میخوردم و هر وقت دلم بخواست درس میخوندم و اینا، که الان اون قدرت که الان دارم سر کار و اون انضباط و اون نشستن سر کار هیچ موقع پیدا نمیکردم. و الانم توی دانشگاه استنفورد دارم کار میکنم و همش به خاطر تلاش های خودم میدونم، تصمیم های درست خودم. یه سری تصمیم غلط هم داشتم ولی همون تصمیم غلط باعث شده که به تصمیم درست بعداً برسم و افتخار میکنم وقتی هنوز میدونم که کلی راه مونده، کلی مسیر مونده تو همین رشته خودم، هنوز کاری میخوام پیشرفت کنم، مراحل بالاتر برم. هیچ موقع پایان نداره. خلاصه این پیشرفته و این حال خوبه. همیشه یه چیزی میخوای بازم که حالتو خوبی تا ادامه بدی. نمیتونی راحت بشی و بگی خب همینه دیگه، تموم شد دیگه، ادامه نمیدم. همیشه اون ادامه هست. هرچی هم ادامه بیشتر بدی، بیشتر به علمت افزوده بشه، بیشتر سطحت بالاتر بره، حالت از خودت بهتر میشه، به خودت افتخار بیشتر میکنی و اون حس موفقیت شخصیت تو خودت بیشتر انجام میشه. خب حدود 30 دقیقه من حرف زدم. فکر کنم دیگه
حرفای اصلیم تمام شدن در این موضوع و امیدوارم بهتون کمک کرده باشه که به حرفای دیگران، به حرفای همکلاسی‌ها، به حرفای خانواده، به حرفای آشنا زیاد گوش نکنید. تا جایی که میتونید از یه گوش بدید، از یه گوش دیگه بره بیرون و خودتون بدونید با حرفایی که از من یک خواهر شنیدید بدونید که زبان انگلیسی، تحصیلات عالی و دانشگاهی که البته میدیدم مهمه، دانشگاه خوب برید و تکنولوژی و کدنویسی و کلاً پیشرفت‌های علمی جهانی خیلی مهمه که شما از بچگی باهاش تو این مسیرها برید و خودتون با خودتون این پیشرفت‌ها رو انجام بدید و هی آپ تو دیت بشین و به سطح جهانی و خودتون رو برسونید تو هر رشته‌ای که انتخاب میکنید و بدونید که پارتی بازی در کار نیست. خودتون میتونید به سطح‌های بالا برسید، حتی اگه سختم باشه شما میتونید راهش رو برید پیدا کنید، از اونایی که تونستن برید بپرسید، منتور پیدا کنید، مربی پیدا کنید که راه و چاه بهتون یاد بده، مراحلی که خودش رفته رو دونه دونه باهاتون کار کنه، کمک بگیرید. تنهایی هم سخته میدونم، اگه واقعا کسی هست که حاضر وقتش و کمکش رو بهتون بده ازش استفاده بکنید و میدونم اینا همش نصیحته، ولی وقتی بزرگتر میشید دوست ندارم حالی بشه که بعد ریگرت کنید و پشیمون بشید و بگین کاشکی جوان‌تر که بودم به حرف اینا اون گوش نمیدادم و دنبال اون راه رفته بودم، کنکورم خونده بودم، تلاشمو کرده بودم و الان مثل فلانی هم کلاسیم که مثل اونم گوش نداد و خودش دنبال هدف گذاری کار خودش رفت، ایشالا مثل اون شده بودم و کاشکی قرافر پیر پرشر رو بخوام قول دوری در بیارم بگم آره منم مثل شما خرخور نیستم و درس نخوندم و شب امتحان حالا بریم یه چیزی بخونیم هر کرکر حل کنیم، چیز رد کنیم پاس بشیم و اینها رو هم بذارید کنار. پس فردا ریگرت میشه، پس فردا میرید دختر خانوما هیچ شغلی براتون نیست، میرید ناخن میکارید، آرایشگر میشید، مو درست میکنید، کلی مواد شیمیایی تو بدنتون میره، حساب سرطان میگیرید با این کارها، اصلا پول بهتون نمیدن، یه کارگر میشید و شغل درست حسابی نمیگیرید و دوباره هی بلیم میکنید روزگار را غیر خودتون باعث شدید که شاید به اونجا نرسید. خب البته سیرکمستنس ها و حالت های مختلف تر زندگی هست، ولی واقعا اگه خودتون تلاشتون رو نکنید و بعداً بگید تقصیر دنیا بوده، تقصیر پارتی بازی بوده، تقصیر دولت بوده، تقصیر این بوده اون بود، من قبول ندارم. تقصیر خودتونه، باید قبول کنید که تقصیر خودتونه. از بچگی باید رو خودتون کار کنید، با آیندهتون فکر کنید و به نظر من آیندهتون رو خودتون فقط میتونید بسازید، اون آینده‌ای که میخواید، اون آینده‌ای که باش حالتون خوب میشه. خب همین دیگه، حرفم تمام شدن. امیدوارم به دردتون خورده باشه یا به دردتون خواهد خورد، یه سری فکرات توی ذهنتون بیاد. شاید هم من حرفم درست نباشه به نظرتون، بعداً به نظرتون درست بیاد، شاید هم هیچ موقع به نظرتون درست نیاد، ولی همین حرفایی بود که به نظر من خواهرانه دوست داشتم به جوانای کشورم و اونایی که این حرفا رو میزنن و یه سری ترک تحصیل میکنن، این چیزا واقعا ناراحت کننده است. بگم این چیزا رو. مواظب خودتون باشین. فعلا بای، خداحافظ.